نیت احساسی دیگه اومدیم و میخوایم ببینیم که چه پیغامی برای ما دارن تاروت ها دارند از یک موفقیت در یک رابطه صحبت میکنند، از یک شادی دارن صحبت میکنند و از یک چشماندازی که هر دو طرف توی اون رابطه داشتن و برای خودشون ترسیم کرده بودن. ببینید اینجا هر دو طرف این رابطه رو یک رابطه‌ای میدونستن که از طرف خداوند، یعنی تضمین شده، بیمه شده بوده و این رو یک هدیه میدونستن. در کنار هم آرامش داشتن، در کنار هم آسایش داشتن. عرض کردم یک چشماندازی دراز مدت داشتن از این ارتباط، تا اینکه یک مسئله‌ای باعث شده که یکی از طرفین بخواد این رابطه رو ترک کنه و هر دو گیجن. حتی اونی که رفته خودش نمیدونه به درستی چرا رفته و اون کسی هم که مونده، طرف مقابلش، اون هم یک مقداری به هم ریخته و آشفته است و دوست داره دلیل رفتن طرف مقابلش رو بدونه. به هر حال یک 7 وعده عجیب و غریب رو پشت سر گذاشتن و الان یکی از طرفین تصور میکنه که از اون تضادهایی که طرف مقابلش رو آزار میداده دور شده، به یک هماهنگی رسیده، به یک موقعیتی رسیده که میتونه الان یک جورایی این صداقت رو تزریق کنه به این رابطه و بره طرف مقابلش رو ببینه. یک دیدار عاشقانه میتونه که این مسئله رو حل کنه. این طرف مقابل تصورش این هست و از این مسئله‌ای که یک طرفه داره پیش میره بسیار بسیار در عذاب هست، در حالی که طرف مقابلش هم داره خاطرات خوب گذشته رو مرور میکنه. اینجوری نیست که فراموش کرده باشه. حالا به نظر میرسه آقای رابطه تمام جدیت و تلاش خودش رو به کار برده، به خاطر اینکه تصور میکنه خداوند یک فرصت دوباره بهش داده که بخواد در مورد آنچه که واقعا ازش سر در نمیاره صحبت کنه، یک دیدار داشته باشه با طرف احساسیش و بخواد که یک موفقیت تضمین شده دیگر رو ترسیم کنه برای طرف مقابلش، برای اینکه بهش بفهمونه که با تمام اون جدیتی که داره صمیمیت رو با خودش آورده. به نظر من این اتفاق میفته، این اتفاق شدنیه. میشه دوباره نشست در مورد مسئله‌ای که واقعا گیج کننده است صحبت کرد و فکر میکنم احتمال بازگشت بسیار بسیار بالا هست.